موضوع از بابت بیانی ایشان واقعا محفل امروزی ما را زینت بخشیدند و حال حاضرین اهل مجلس خصوصا مردم شرافتمند اعیان پرور رسوالی شعبه و ولایت بلخ محفل بزنگ الاسناسنین و میدان مبارزه و بو تقریر و نصیحت میدان نطب شده عالم بحیر و متبحر بحر العلوم استاد العلماء شیخ القرآن والحدیث حضرت مولانا الحاج عبد الغفار حنفی دامت برکاتهم العالیہ شیخ الحدیث دار العلوم جامعہ ابو هریرہ رضی اللہ تعالی عنہ ولایت مرکز ولایت جوزجان ولردن منگلر چه دفلن تقاضا جاست تعقیب میز خطابه و تشریف کترم روزدرنای حکیمانه صدرانه هم جانب سرور برد حاضرین اهل مجلس نے مستفیدین بسم اللہ